ماینکرافت، اما اگر این 3 تا چالش رو ببازم داداش کوچیکم نشونتون میدم. لایک و ساب فراموش نشه. برو بریم برای اولین چالش. خب آقا یه فاصله 10 بلاکی داریم آقا اینجا. ببینیم اینجا واسمون چی داره. آقا به شکلش خیلی دقت نکنید، مثل که چالش کلاچ با اسلایمه. آقا اولیش که ایزیه دیگه، برو بریم انجام بدیم. آقا ایزی بیا. میرم همینجور برات بالا. بیا. خب به نظرتون چالش بعدی چی برامون داره؟ به نظر من خفنه. فاصله 20 بلاکه. او بله همونی که فکرشو میکردم. برو بریم ببینیم چی میشه. آقا ایزی ایزی ایزی. خب بریم ببینیم آقا آخری فاصله 40 بلاکی چی برامون داره. امیدوارم واو سدل. نگو نکنه با اون خوب که پایین کلاچ کنم. خیلی سخته. حالا تا اینجای ویدیو اومدیم یه لایک و ساب به ما نمیرسه. تو را خدا بچه خوبیم. این دفعه یه لایک و ساب کن. گناه دارم ببلم. یه لایک و ساب به ما نمیرسه. یه لایک و ساب کن دیگه. کامنت هم بذار. حالا تو که لایک و ساب که کامنت هم بذار. برو بریم آقا. اوکی ما هم به قولمون عمل میکنیم و عکس داداش کوچیکمو میبینید الان.